ما زنده به آنیم که آرام نگیریم، موجیم که آسودگی ما عدم ماست. عرض ادب، اینجا کانال رازه. وقتی که دیگران از عمل یا حرف ما رضایت دارن احساس خوبی داریم. وقتی هم که احساس رضایت نداشته باشن حس بدی رو تجربه میکنیم. عقاید اونها درباره ما و نحوه تاثیرگذاری این عقاید بر احساسات ما میتونه ارزش مثبتی داشته باشه. اونها با ایجاد حس خوب در ما نسبت به هدایت مسیری مستقیم ما رو برای ادامه تشویق میکنن. اما تایید طلبی یک مسئله کاملا متفاوته. وقتی که کاری رو درست یا غلط، توجه کن، وقتی که کاری رو درست یا غلط صرفاً برای جلب رضایت فرد دیگه انجام میدیم میشه تایید طلبی. احترام به نفس پایین باعث میشه که فکر کنیم به تایید افراد برای داشتن حس خوب نسبت به خودمون نیاز داریم. دست به انجام هر کاری میزنیم که بگن ما خوب هستیم. خیلی هم خوبه، برای مدتی حس خوبی داریم اما به تدریج لطمه میخوریم. در تلاش برای جلب تایید دیگران خود و ارزش‌های خودمون از بین میبریم. متوجه میشیم تایید دیگران بعد از یه مدتی دیگه خلأ درونی ما رو پر نمیکنه. وقتی از اعمال خود صرفاً برای جلب تایید دیگران دوری میکنیم به تدریج بر اساس اراده نیرویی عمل میکنیم که بهمون کمک میکنه عادتهای دائمی جلب تایید افراد رو کنار بذاریم. خدا میتونه تو این مسیر کمکمون کنه که به ارزشهای خودمون پی ببریم، بتونیم خودمون رو هر چقدر زشت و زیبا، هر چقدر کم و زیاد بپذیریم و آرامش داشته باشیم. پس از خدا میخوام کمکمون کنه که گاردمون باز باشه برای پذیرش خودمون و بتونیم خودمون رو دوست داشته باشیم. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی تمرکز کنی، تخیل کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. گل در بر و می در کف و معشوق به کام است. سلطان جهانم به چنین روز غلام است. گوشم میارید در این جمع که امشب در مجلس ما ماه رخ دوست تمام است. در مذهب ما باده حلال است ولیکن بی روی تو ای سرو گلندام حرام است. گوشم همه بر قول نی و نغمه چنگ است. چشمم همه بر لعل لب و گردش جام است. در مجلس ما عطر میامیز که ما را هر لحظه ز گیسوی تو خوش بوی مشام است. از چاشنی قند مگو هیچ و ز شکر زان رو که مرا از لب شیرین تو کام است. تا گنج غمت در دل ویران مقیم است همواره مرا کوی خرابات مقام است.
از ننگ چه گویی که مرا نام ز ننگ است، و از نام چه پرسی که مرا ننگ ز نام است. می خواره و سرگشته و رندیم و نظرباز، وان کس که چو ما نیست در این شهر کدام است. با محتسبم عیب مگویید که او نیز پیوسته چو ما در طلب عیش مدام است. حافظ منشین بی می و معشوق زمانی، که ایام گل و یاسمن و عید صیام است. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از لسان غیب حافظ شیرازی. توی این غزل 46 حضرت حافظ یکی از صادقانه ترین تعاریف خودش رو نسبت به ایام جوانی خودش داره و میگه از بازگو کردنش ترس و واهمی هم ندارم، اونم به این دلیل که بقیه هم مثل من می می نوشن و مدام در حالت مستی هستن. پیام نکته ای رو که برای امروز من و تو داره، این نوید و بشارت رو داره میده که بخت و اقبال باهات یاره و قطعاً به مراد دلت میرسی. در این شکی نیست، هیچ شرط و شروطی هم براش در نظر نگرفته که اگر بخوای به مراد دلت برسی این کار رو باید بکنی یا این تذکر رو بخواد بهت بده. در این شکی نیست. میگه ولی مراقب باش، بدون اینکه واسه شرطی رو در نظر بگیره. میگه ولی مراقب باش که با چشم باز به مسیرت ادامه بدی تا این شادکامی برات همیشگی باشه. یکم تأمل برانگیزه که اول صحبت از این میشه که به مراد دلت میرسی، ولی بعد میگه مراقب باش که با چشم باز مسیرتو انتخاب کنی. تعبیرش اینه که خیلی از مواقع ما خیلی چیزها رو میخوایم و براش تلاش میکنیم، غافل از این که مناسب ما نیست. داشتنش و رسیدن بهش برای ما مهیا نیست. حتما برات خیلی از مواقع پیش اومده که میگه خدایا به وقتش بهم بده، خدایا تو برام بساز، شرایطش باشه که مهیا بشه. چرا؟ چون ممکنه موقعی به دستش بیاری که یا نتونی به درستی ازش استفاده کنی یا اینکه مناسبت نباشه و به نوعی خسارت ببینی از اومدنش، از مهیا شدنش، از رسیدن بهش. پس این تذکری که بعدش داره بهت میده، میگه مراقب باش، با چشم باز به مسیرت ادامه بدی. حتما اگر رجوع کنیم هر کدوم از ما، تک تک ما، به گذشتمون، حتما داریم مسائلی رو که برامون پیش اومده ولی وقتش نبوده و فقط به خاطر پافشاری کردن خودمون روی خواستمون بوده. ولی میگه که هیچ مهم نیست، با تجاربی که داری، با دید بازی که داری، امروز درست و به جا مسیرتو انتخاب کن، چون قراره بهش برسی. یکم اونورتر از جلوی پاتو نگاه کن، یکم آینده نگر باش، یکم پخته تر به خواسته هات و مسیرت فکر کن. در ادامه پیام بهت میگه که مژده‌ای قراره بهت برسه توی فصل بهار که تو سزاوار دریافتش هستی، از این نظر که هم نزد خداوند و هم نزد بندهاش از مقام والایی برخورداری. و اگر بخوام یک نگاهی به چند بیت انتهایی بندازم، میگه که نیتی که در سر داری و به خاطرش اومدی این
پیامو بشنوی، بدون که با شرایط و کوشش و تلاشی که از جانب تو داره صورت میگیره حتما عملی میشه و بدون که پریشون احوالی و دودلی رو باید از ذهنت و دلت بیرون کنی. ملاقاتی که روی داده تو رو پریشونت کرده، علتش عجله و شتاب زدگی از جانب توه و عدم آگاهی از شخص مقابلت. باید مقدمات کار فراهم بشه. در نتیجه باید از اصل مشورت کردن استفاده کنی. چقدر خوبه که با یک نفر که قابل اطمینان و اعتمادته توی این مسئله مشورت کنی و ازش راهنمایی بخوای. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم الان که ازت خداحافظی میکنم این پیام حافظ فارغ از نیتی که داشتی برات جذاب و لذت بخش بوده باشه. ساده ترین و البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری. اینو از من دریغش نکن و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم. اگرم انتقادی، پیشنهادی داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته‌ای ذهنتو مشغول کرده بود، میتونی با آیدی تلگرام یا اینستاگرام که توی توضیحات همین ویدیو هست میتونی با من در ارتباط باشی. یه دعای کوچیک میکنم و از حضورت مرخص میشم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده‌ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را برهم نزند. اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پوینده باشی و پایدار.